برنامه و خب موضوعات تکنیکی بعضی اوقات اتفاق میفته که هیچ کسی کار کردن نمیتونه، هیچ کسی کار کردن نمیتونه، هیچ کار کسی کردن نمیتونه و ما امروز فقط در اختیار شما نازنینه ها هستیم دوستان عزیز ما که برنامه امروز ترانه ها سخن ها را ببینیم. خب دوستان بیاین ببینیم که امروز برنامه امیدوار هستیم صحیح شده باشه. خب سلام شما تشکر قربان شما چون درست میگن نام خدا رو شکر برنامه درست سعوده جان زبناز سلام عزیز سلام زهر جان بوبر سلام قربان شما خواهش میکنم امیدوار هستم که خودتون خوب باشید. شیر ویدیو رو با دوستایتان اصلا دوباره شیر بکنید که دوستایتان خبر نیستن اونا فقط خبر شدن که برنامه پس دوباره درست شده. خب تشکر قربان شما. اوکی بله بفرمایید جان. نه امیال پروگرام لایف هستیم شما میبینید درست شد. بله جان مهربانی کنید بفرمایید جان خواهش میکنم مهربانی کنید. اوکی دوستان عزیز اینا رفتیم برای برنامه انشالله که دوستان ما بسیار معلوم میشه که مرام دوست دارن برنامه خودم دوست دارن که قدر تشویش داشتن که برنامه چرا شروع نمیشه چرا تو شده من میتونم انشالله که هر چیز درست باشه و شما دوستان من اگر پرابلم بود چیزی برای من بنویسید خب و اگر برنامه چیز پرابلم پیدا شد انشالله میدونم که نزدیک جان درویش سلام عزیز ساعتون مبارک شما امیدوارم خوب سر حال سر سلطان جان انتظام سلام خدمت ساعتون مبارک شما. چند وقت پیش یکی از آرزوهای از دوستای فامیلی شما بود اونجا رفته بودیم ذکر خیر شما در اونجا صورت گرفت انشالله که همراه شکریه جانی شامل صحبت کردیم همراهشون که میزنیم شما یاد کردن اما شکر که گذار رسیم که خوب هستیم. خب به عمل محسای انصاری عزیز سلام انشالله این گل دوستای عزیز ما پس دوباره انشالله برنامه درست شده انشالله برنامه همون 2 ساعت برنامه ما هست که از این دقیقه شروع کردیم پس دوباره هست ولی برای هفته آینده پس عین وقتی که برنامه هم ساعت 11 است به 2 ساعت شروع میکنیم. من تا امروز نسبت به بعض موازی زیاده نباشد. خب مرجان صدیق گوری جان عزیز سلام دوست نازنین هنرمند نازنین بسیار ممنون خوشحال هستیم که تشریف دارین هستین آمدین قربان شما سلامت باشین. خب بسیار گپ زدیم برای دوستای عزیز ما میذارن ناراحت هستن پس دوباره اونا رو پس بخواید که بخیر پس در برنامه بیاین که برنامه رو بخیر شروع کنیم. خب اولین آهنگ برنامه رو براتون میخوانم بعد از اون با صحبت میکنیم ان شاء الله. اگر چیزی مشکل بود برای من لطف بکنین فقط زحمت بکشین نوشته بکنین یا برای سوبی جان اوجه برش بنویسین برش بگیم که بگیم میریم اولین آهنگ امروز براتون میخوانم که چی شوید. پس از دیگه همین چطور است لباس امروز من خوشتون آمده ان شاء الله هم یک اسپیشال است لباس کالاس که امروز پوشیدیم ان شاء الله که صدای اوکی میگه صدا هر چیز درست است. تشکر قربان شما. خب ان شاء الله که خاطر جان عزیز سلام قربان تشکر جان شما. دوستای عزیز میریم دنبال آهنگ شما که آهنگی را که خواستیم بهتون میخونم. آهنگ بسیار مقبول و زیباست. آهنگ خود شعر
و یا غزل میگه که نی از تو پیامی نی خبری نی نامه رسانی نی نامه بری. اینو یه آهنگ براتون میخوام. خب کی از پیش من میرمد نه همین میرمد آن گل خندان از من نه همین میرمد آن گل خندان از من میکشد خار در این بادی دامان از من میکشد خار در این بادی دامان از من. این شیر از یا سروده از کامیل خانم امی تکبید ای از کلیم است، کلیم کاشانی که زیباترین شاعر است. چیزی مقبول میگیم خدا میگم به من میریم دنبال آقا خیر.
تشکر قربان شما سلامت باشین. کیف کردیم جان، تشکر خاطر جان عزیز، تشکر قربان شماست. خب میریم دنبال آهنگ بعدی. آهنگ بعدی میگه که یاد آن شب که صبا در ره ما گل میریخت. میریم دنبال آهنگ زیبایی معمولی که میگه بله این آهنگ بسیار زیباست. اوکی برده کجا مشترک مشکل سال چند روز همین تاکسی داشت. اوکی 3 میریم به آهنگ مقبول زیبا رو میگم برتان میخوانه که یا بسیار زیبا آهنگ بسیار. چی تک باید مقبول است. ببینین این برای کلگی ماست. برای هر کدوم ما که یک تصمیم میگیریم میخوایم که کس را انتخاب بکنیم. یک دوست خوب، این میتونه در مورد دوست خوب باشه، رفیق خوب باشه، عاشق خوب باشه، معشوق خوب باشه. میگه چی کنیم در اون مورد؟ میگه که گل را باش بلبل، گل را باش بلبل که و نقاب از رخ چوبک شاید. میگه گل را بلبل باش که گل را بلبل باش که وقتی که رخ خود پس کنه از نقاب روی خود بکشه چی شود؟ گل را باش بلبل که و نقاب از رخ چوبک شاید. کند از شرم اول باغبان را از چمن بیر. میگم باغبان که ببینن
یک دفعه از خجالت تو باغبان بخی از باغ برای که نگل ما چی کلا رو جمع کردیم در باغ خود کنه در شرم اول باغبان را چمن بیرون شب که صبا در ره ما گل میره یادی آن شب که صبا در ره ما گل میره بر سر ما در و هوا گل میره بر سر ما در و هوا گل میره یادی آن شب که صبا در ره ما گل میره بر سر ما در و هوا گل میره بر سر ماز در و با هوا میره زلف تو غرقه گل بود در آنگه که من زلف تو غرقه گل بود در آنگه که من میزدم دست بدان زلف دوتا گل میره میزدم دست بدان زلف دوتا گل میره بر سر ماز در و هوا گل میره بر سر ماز در و هوا گل میره یادی آن شب که صبا در ره ما گل میره یادی آن شب که صبا در ره ما گل میره بر سر ماز در و هوا گل میره با من خیرت چو خوبان بهشتی و صبا تو با من خیرت چو خوبان بهشتی و صبا چو عروس چمن بر سر ما گل میره چو عروس چمن بر سر ما گل میره بر سر ما زدر و با هوا گل میره بر سر ما زدر و با هوا گل میره یادی آن شب که صبا یادی آن شب که صبا در ره ما گل میره بر سر ما زدر و با هوا گل میره بر سر ما زدر و با هوا گل میره بر سر ما زدر و با هوا گل میره بسیار زیبا و معقول بود. بله این از جان آشنا خوانده بود. یک وقتی در از آماتورهای افغانستان در تلویزیون افغانستان در تلویزیون طلوع
یک کس را دیدم نمیفهم که کی بود. مصاحبه داشت در یک سلام مهربانی بکنید. سیما جان گل ساعت مبارک شما. چطور هستین؟ ولی واضح معذرت نه، من همه در پروگرام لایف هستم، میشنم در تلویزیون. مهربانی بکنید شما صحبت. از سیدنی چطور هستن؟ قربان شما سلامت باشین. امروز برنامه لایف است. برنامه رو ببینیم، بعد از تمام شدیم صحبت میکنیم. خیر. بله. اوکی. اوکی جان، مهربانی بکنید. خوش میکنید. حتما خوش میکنید. مهربانی. تشکر. خوش میکنید. خب دوستان عزیز، از دوستان ما ناخودآگاه فکرشان نمی باشه در برنامه که میزنن چی میشه؟ بس خب همون خیر است، مجبور مکلف هستیم که دوستان خود هر صورتی از یک سلام بگوییم و از تلفنی کس را جواب بگوییم دیگه. خود از اصول آدمگیری و انسانی دور است که بعضی کسا اگر کسی مزاحم باشه خب من می‌خواستم بگم در یک از تلویزیون‌های رادیوی افغانستان در تلویزیون طلوع فکر می‌کنم یک مصاحبه رو دیدم که یکی از کسا بود، نمی‌فهم که کی بود یا خودش معلوم میشه که در موسیقی بود آگاهی نداره، هیچ چیز روی غرض و چیزی صحبت می‌کنه. روی یکی از گروه‌ها یا گروه‌ها در مملکت افغانستان صحبت می‌کرد به نام گلسوف. اول شما فکر بکنید که در افغانستان یک گروه‌ها و که در باندای بسیار معروف و دیگه که جوانایی که در اونجا کار کرده بودن یک قدر فعال بودن و یک قدر بهترین باندا بودن که گلسوف اصلا هیچ در حساب نمی‌آمد در وقت. و اون کسی که خود چیزش بود اما بانی از این باند بود، او را بسیار تعریف و توصیف کرد در حالی که بسیار کسان از او هنرمندان دیدن. اول فور برادرز، چهار برادرها که اولین گروه هنری افغانستان ساخته بودن اونا بودن، افتخار ما بودن و واقعا هر کدام از اونها دومین گروه که افغان‌ها را ساخت ما بودم به نام پیام ساختم که گروه پیام ساخته بودم که همراه من عارف کیهان و مرجان و چیز حیدر جان اینا برای من درم میزد و برای من بیس گیتار میزد عارف کیهان که من این بند ساخته بودم. خود مسئول زبان نبودم، میخوام این گروه بود. بعد از اون باز گروه چیز بود، ستاره ها بود، چه ستاره‌ای بود که گل سرخ در اون موضوع هیچ اصلا مطرح نبود. من چرا یادم دیگه هنرمندان کلشان یادشان رفته، اما کسایی که در مکتب خودشان از وا یاد میکنن غرض‌آلود چیزها رو صحبت میکنن. من تاسف میکنم که کسایی که بیشتر خدمت کردن در افغانستان تلویزیون‌ها از اونایش نام نمیدن. بسیار مخلصانه صحبت میکنن، بسیار مخلصانه حرکت میکنن. دل همه کسایی که در هنر افغانستان خدمت کردن و در اون زمان بودن بسیار ناراحت ساختن. با هم مگذاریم از این گپ، میریم دنبال آهنگ بعدی شما. میریم آهنگ دیگه کدام آهنگ باز پس یک آهنگ بسیار مقبول یک آهنگ بسیار مقبول دیگر هم از دوستای ما خواستم که باز برشان بخوام. خب زاهر جان پوپل عزیز یکی از آهنگای بسیار سابق دیدن خواستن کور من اتاشیر دور فهمیدن نتونستم و کوشش کردم پیدا نکردم که اگر شما شنیده باشین یک آهنگ بود به نام دور کے مسافر ہم کو بھی ساتھ لے رے ہم کو بھی ساتھ لے رے ہم رہ گئی اکیلی. این آهنگ من یقش یاد داشتم به خاطر داشتم ولی بسیار از سال من و زاهر جان ازیاد کرده این آهنگ بسیار بیشتر بود. به همال من آهنگ فارسی از این امی آهنگ براتون که دکتر سمناشناس بسیار زیبا مقبول خوانده بود پیدا کردیم براتون که بسیار زیبا خوانده. من او رو براتون میخوانم که این بسیار زیباست، واقعا آهنگ بسیار بسیار زیباست. ایناله من او رو براتون میخوانم. خب ایناله میگم دنبال از
واحد بسیار است. خود دوستان عزیز من شما رو نامتان گرفتم کسایی که هست سوریجان گفتم ناهید جان نوید جان سلام عبدالسمی سرور عزیز سلام از فاصله های دور جان مثلا خود جان گفتم کل دوستان عزیز نامه بسیار آهنگ بسیار مقبول است. بله عمر جان سیدی ای کاتب تقدیر گفته خواستیم خوب عمر جان سیدی ای کاتب تقدیر خب اوکی باش میریم نمال از این آهنگ که زهر جان خواسته بودیم میگم میریم یه آهنگ براتون میخوام چی آهنگ بسیار زیبا و مقبول آهنگ است. بسیار مقبول آهنگ است. بسیار آهنگ سابقه است. به یاد ما آهنگا و فیلم های سابقه که اگه وقت دیدیم اگه یادتان آمد بشنوین خوب آهنگ است. بسیار آهنگ مقبول است. دکتر صاحب ناشناسان خواندن سفر میگه که کشتی نشستگانه ای پادشاه برخیز باشد که باز بینه دیدار
پیش قامت تو سر جمال بسیار بلندم بود من از جای درست نگرفته بودم به همون فقط دلیل معذور بدانی مرور برای که یه آهنگ هیچ وقت چی نبودم به همون عفو میخوام خب میرم درو بده آهنگ بسیار مقبوله دیگه یه آهنگ میخوانیم که یه آهنگ زیباست بسیار یه را باز دوستای ما تلفنی از ما خواسته بودن که بخوان براتون بخوانم جز گروه میکشان جز گروه میکشان هوشیار در میخانه نیست جز گروه میکشان هوشیار در میخانه نیست میکشید آزاد شب هیچ کس بیگانه نیست میکشید آزاد شب هیچ کس بیگانه نیست جز گروه میکشان خدا مغفرت بکنه استاد رحیم بخش حلقه امید بر هر در زدم با حسرتان حلقه امید بر هر در زدم با حسرتان پاسبان با خشم گوید که صاحب خانه نیست جز گروه میکشان هوشیار در میخانه نیست جز گروه میکشان با فرزندانی از ایشان استاد حسین بخش و سلیم بخش اینا را خدا مغفرت بکنه سلام میرسونم که پای بسیار خوبی هستن امیدوارم خوب باشه جز گروه میکشان جز گروه میکشان هوشیار در میخانه نیست میکشید آزاد شب هیچ کس بیگانه نیست
باده ها شامید مستان شور و مستی سکنید باده ها شامید مستان شور و مستی سکنید ای خاک در بزم کیان جانانه مستانه خاک در بزم کیان جانانه مستانه جز گروه میکشم جز گروه جز گروه جز گروه جز گروه میکشان هوشیار در میخانه میکشید آزاد امشب ای چه کس بگانه نیست میکشید آزاد امشب ای چه کس بگانه نیست میکشید آزاد امیدوار هستم که خاک در بزمک آن جانانه مثال نیست. بانو بهار عزیز سلام قربان و هنرمند نازنین سلام جان من شوخ آسیا جان فقیری جان سلام از مقدم خدمتان یونس جان نهیل و هنرمند نازنین من سلام از مقدم خدمتان قربان جان امازر بله روح استاد بودین بخش جمیل جان جزا سلام جان مزاد سلام دوست عزیز بله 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 برای تمام دوستانی که هستن دیگه ناهی جان نوید گفتم سلام علیکم اسمت الله جان مسعودی جان سلام هنرمند نازنین کجا هستی یک بغل کشی خوب کنیم و خودت دیگه اسمت الله جان دیر است ندید بغل کشی ایدام مونده نکردیم و خودت اوکی بریم که اوکی برای هم دوستان عزیز ما کسایی که ولی هستن دیگه انشالله برای می دوستا بر همشون سلام برسه خو میریم خب دنبال آهنگ بعدی یه آهنگ هم بسیار مقبول آهنگ میریم دنبال یه آهنگ زیبا و مقبول دیگه ایام از آهنگای بسیار پسندیده است که من خودم خوشمه اکثرا میخوانم بسیار دوستان بسیار اوکی بریم دنبال یا آهنگ بسیار مقبول و زیباست یادی آهنگ رو کیف کنید بسیار مقبول آهنگ است بسیار آهنگ زیبا ببرم باز بیان
بیگانگی بر من کنی ای یار تا با کی بیگانگی تا با کی بیگانگی بر من کنی ای یار بس نما جور جفا بس نما جور جفا تا کی کنی آزاد من زار افتاده بودن جرم و بیمار بیا ببرم باز بیا شوخ تنها بیا مست مدهوش کده نوش وسط ناز بیا ببرم باز بیا شوخ تناز بیا که سودا زده چشم تو بوده است من آن که از زر مجسد چشم کشوده است من آن که از زر مجسد چشم کشوده است من منتظر بر سر راه ای تو منم باز بیا منتظر بر سر راه ای تو منم باز بیا ببرم باز بیا شوخ تناز بیا لب خندان و غزل خان و وسط ناز بیا ببرم باز بیا شوخ تناز بیا تشکر چه آهنگ زیبا و مقبول است واقعا امروز بسیار چیزای دیگر من براتون تهیه گرفته بودم خب یه درک چی شد گپا آرام درام شد از او خاطر نالمی پس مانده خوب آهنگی چیز خواسته بود جمیل جان رضا به نام دلم را شکست دلت را شکستم فکر میکنم که آهنگی گشتی آخر برباد از این دل است که شافر داشتم گفته بود منظورتان از اون نشانه کنی کدام است ولی اگر امی باشه خب اینال براتون میخوانم اینال گوش کنیم بسیار خوب خواندم اینال بازم براتون این آهنگ میخوام که چیز خواسته جمیل جان رضا دوست عزیز خواسته و ساختای کبوتری عزیز است هنرمند استاد کبوتر به نوان بزرگ افغانستان بدون بسیار آهنگ مقبول است دیر شدم نخوانیم میخوانم از ادار آهنگ است آهنگ مقبول است آهنگای بسیار خوب همیشه جاودان است میگن همیشه بهار است و آهنگای هیچ کنه نمیشه همیشه میمونه دلم را شکستی دلت را شکستم این گرفتن انتقام گرچه به نظر من درست نیست که دل کس را کس سرگش کستان تان بری دل از رو بشکنانی خب از بس که بسیار افغان دفعه درد میکنه بعضی کسا را در مورد در هر گپی که باشه خب یک کار در یک قضو میکنه که او را نمت آزرده بسازه که خودش آزرده شده یا اون را شکست دل شده به این مانا که میگه
دلم را شکستی دلت را شکستم با یک تفاوتش چیست؟ تو پیمانه من سنگ خارا شکستم دل من پیمانه رو بود پیمانه رو شکستی ولی من کلی شکستانده بود دل رو که من شکستانده مثل سنگ خارا رو بود یک قدر سخت دل بوده بود تو پیمانه من سنگ خارا شکستم
تا بپایش سر تا بپایش سر تا بپایش یک اما دو عالم شور و جنون است بربادی ما بنیاد زنده فریاد زنده فریاد زنده فریاد زنده گشتیم برباد زنده فریاد زنده برباد زنده باشد ای باشد که گردیم آزاد زنده فریاد زنده فریاد زنده بله چی آهنگ زیبا و مقبول است بله بهار جان این سلام بهار عزیز سلام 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 بازم سلام خب تشکر یوسف جان امروز آهنگت میخونم برات خیر فوزی جان سربناز عزیز سلام سلام قربان ساعت مبارک شما خوب هستین شکر بسیار منتظرم ماندیم ببخشید دیگه حتما برزی که برنامه داره بهتر شد شفیق جانی هم دیدیم سلام دوست نازنین و همکار بسیار خوب و سلام ها خدمتتان برسه به چی گل های چی کامنت هاییست که بخیر روان میکنه نام خدا فرید خانی عزیز بله عزیز و شناس بله می آهنگ ترکیاری کردم من او شیرش باید پیدا بکنم آنان فرید جانی عزیز نمیتونم بخوانم ولی در هفته آینده براتون پرامس میکنم پیدا میکنم شیرش باید بخوانم بخاطر ندارم بذاری آهنگ کلش هم نخوانم بله ناهید جان نوید عزیز سلام خب اینال میریم دنبال آهنگ بعدی که یا بسیار نازنین آهنگ است خب بسیار زیبا آهنگ است گوش کنید آهنگ انگلیسی چی میگه हम तो तेरे आशिक है सदियों पुराने हम तो तेरे आशिक है सदियों पुराने चाहे तुम माने चाहे न माने चाहे तुम माने चाहे न माने हम भी ज़माने से है तेरे दीवाने हम भी ज़माने से है तेरे दीवाने चाहे न माने चाहे न माने चाहे न माने चाहे
जवानियाँ अरमा दिल में है, दिल मुश्किल में है, जान तमन्ना तेरे ऐसे प्यार की कहानियाँ हर महफिल में है, सबको दिल में है, जान तमन्ना छेड़ते हैं सब मुझको, छेड़ते हैं सब मुझको पैसे दीवाने, छेड़ते हैं सब मुझको अपने बेगाने, चाहे तू माने चाहे न माने, चाहे तू माने चाहे न माने, सदका शवम चश्मे तुरा बिन माने गाहे, सदका शवम चश्मे तुरा बिन माने गाहे, गाहे में गाहे जानम में गाहे, गाहे में गाहे जानम में गाहे। No matter what kind of car you drive, we have an insurance policy that's right for you. Need to insure your family minivan? We've got you covered. Need insurance for that new sports car you finally got? We've got you covered. Have an old beater that just won't quit? We've got you covered. Or maybe you hit the lottery and want to insure all your new cars. We've got you covered. Call Auto Insurance for Less to find out how much you can save right now. All it takes is just one call. Answer a few questions, and before you know it, we've got you covered. Call 1-800-864-6657. That's 1-800-864-6657. Auto Insurance. You want it, you need it, and we've got it. Call Auto Insurance for Less to find out how much you can save today. Better coverage at a better price is just a phone call away. Call 1-800-864-6657. That's 1-800-864-6657. 1-800-864-6657. Attention, this is a special update on Medicare coverage. It's a new year, and you may qualify for new Medicare benefits. You're now entitled to eliminate copays and get additional benefits like dental care, eyeglasses, prescription coverage, gym memberships, in-home aids, transportation to appointments, and home-delivered meals, all for free with your new plan. Call the Medicare Benefits line now for a free Medicare benefits review. My new plan had no copays. With the virus out there, I stay at home. I called to get everything I'm entitled to. Call the Medicare Benefits line now to learn more about the new 2021 benefits. I called, and I couldn't believe I was missing out on so many benefits. Your new plan may have $0 premiums, $0 deductibles, and no copays for big out-of-pocket savings. But you don't get these benefits automatically. You must call the Medicare Benefits line now. Call 800-776-8110, 800-776-8110. اولین باری که دوستان سرشیر صدف رو دیدن سر میز صبحانه پرژن استایل ما پرسیدن این چیه؟ یه نوع پنیر یا کره؟ بهشون گفتم خیلی خوشمزه تره. حالا که اونا هم سرشیر صدف رو مزه و تجربه کردن، از سلیقه صبحانه و سرشیر ایرانی خیلی خوششون اومده. و وقتی که سرشیر صدف جفت میشه با مربای به و انجیر یا حلوا و عسل صدف، چی میشه؟ بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست.
getting my kids ready and driving them to school. But a careless driver can change your life in an instant. And insurance companies want to settle on the cheap. Auto Accident Help Desk connects victims with powerful lawyers. They fight for you. I called Auto Accident Help Desk and got help for my pain and suffering. Don't let an insurance company take advantage of you. Our attorneys fight and beat big insurance every day. بله دوستان عزیز با معذرت پرامون پیدا شد باید انشالله که پس ایشو دیگه میریم به این که برای که آهنگ زیبا مقبولی که دوست عزیزم فرمایش داده بود و چیز جمیل جان رضا آهنگی دو هفته پیشترم وعده کرده بودم برش بخوانم و نشد اتفاقا نتانستم بخوانیم که چون نمیفهم آهنگ بسیار زیبا بود بسیار خب این حالا میریم و آهنگ بلشان میخوام همین 86 خب میریم آهنگ فرمایشان دو هفته آهنگ پیمانه بده که ما رسمی بودک بینش نشان حالا میخواد آهنگ
چشمانت ستاره آسمانم دلم را برده ای رنگ خزانم دلم را برده ای بازار جادو دلم را برده ای بازار جادو نمیدانم که جادوگر کدام پیمانه بده که خمارستان پیمانه بده پیمانه بده که خمارستان پیمانه بده که خمارستان من عاشق چشم مست یارستان من عاشق چشم مست یارستان پیمانه بده که خمارستان پیمانه بده که خمارستان بله دلم را بردی نمیدانم که جادوگر کدام است راست میگه وای امریکا و اروپا جادو نیست آدم ها میبره آدم های صحیح سالم میبره خب یک آهنگ بسیار مقبول دیگر از دوست بسیار عزیزم که چندین بار از پیش من خواهش کرده چندین آهنگ از مامودی عزیز که خواسته او را برشان باشه پیدا کنم او را که اما آهنگ بسیار کرد حال من آهنگ براتون پیدا میکنم میخوانم بسیار پیدا کردم آهنگ براتون نال میخوانم مامودی عزیز گوش کن آهنگ اوکی با میریم آهنگ براتون میخوانم یا آهنگ بسیار مقبول زیباست بسیار شعر بسیار پرمعنا داره شعرش بسیار عالی است شعرش بسیار زیباست شعرش هم فراموش نکنید که شعرش هم بسیار یکی از اشعار بسیار زیبا مقبول است راگ ازی یکی از راگ‌های بسیار مشکل است که بسیار کم آهنگ‌های خود افغانی مادری خوانده شده راگ به نام نت بیروس نت بیروس روشن دل نمان چقدر گپ درست است روشن دل نمان با ظلمت سرای خاک روشن دل نمان با ظلمت
آمد سرای خاک برگ گل بر سایه خار پدیدار نیست. این شیر گوش کنید چی مقبول شیریست. خدا مغفرت بکنه رنجان جهانی را میل یک دفعه لایف در برنامه من این سالهای قبل زده بود نخواندم برم در برنامه زنگ زد گفتم بچه جان یا آهنگ یک زیبا و مقبول خواندی که هیچ حد نداره مرتب سلامت باشی میگم جانی و نرمان خودت و نرمان بزرگ هستی گفتی کمپوزیشنش هم نکردیم یعنی کمپوزش از رنجان جهانی است به او خاطر معرفی کردم برکن معرفت نیست و داری معرفت آموختگان ای خوشا دولت دیدار افروختگان ای خوشا دولت زبانان بگره دلم و صحبت این چر زبانان بگره بعد از این دست منو دامن ندوختگان معرفت عاقبت بر سر بازار فریبم بدرو عاقبت بر سر بازار فریبم بدرو ناجوان مردی عاقبت اندوختگان معرفت انشالله که یوسف جان محمودی آهنگ فرمایشی خودش شنیده باشن دیگه که باز نگوید که آهنگ فرمایشی من چندین هفته است که من فرمایش میکنم مرا من نخوانده کسی این آهنگ بتون خواندم که دلتان دلت نگده که آهنگ من نخوانده
حالا میریم آهنگ بسیار مقبول دیگر رو براتون میخونیم. مای در کپو گل در بارو مای در کپو معشوق بکام است گل در بارو مای در کپو معشوق بکام است سلطان جهانم با چنین روز غلام است چی آهنگ مقبول است؟ مرا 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 ساقی مرا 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 ساقی جام مرا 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 ساقی جام مرا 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 ساقی مرا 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 ساقی جام مرا مرا ساقی اردو شد بنا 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 بابه شیطان بنا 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 بابه شیطان بنا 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 بابه از غم خرابم پرتاب و تابم از غم خرابم از غم خراب از غم خراب از غم خرابم پرتاب و تابم با دست خود جام شرابم با دست خود جام شرابم مرا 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 ساقی مرا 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 ساقی جام مرا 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 بابه دون بنا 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 بابه ای بس بزرگ برکشیدن خود را و جمله خلق برگزیدن خود را از مردم که دیده باید آموخت دیدن همه کس را و ندیدن خود را بنا بنا بنا
مهربانی میکنید شما خوب هستم؟ نه والا مهربانی میکنید بفرمایید من در برنامه لایف هستم مهربانی اوکی تشکر شما قربان شما خوش میکنم دیگه آهنگ یا مگه آهنگ بسیار مقبول است آهنگای بسیار مقبول آهنگای بسیار زیبا و مقبولی است که من دفعه آدم حیرت میره که چقدر به زیبایی خوانده شده و چقدر زیبا ساخته شده یه را طلب مقبول خوندم تصنیف بعدی از حشمت جان امید دوست عزیز و رفیق همکار رادیو و تلویزیون افغانستان و در زندگانی هنر آمیدد ای دل دیوانه ای دل دیوانه آتش افرا خودی خود در آتش ساختی چون پره پرانه ای دل دیوانه شکل پاکن درم که بسیار دیوانه ای دل دیوانه آتش افروختی خود در آتش سوختی چون بره پرانه ای دل دیوانه یادم آید از غروب در دشتها در دامنها یادم آید از غروب در دشتها در دامنها یاد پرواز کبوترها سوی آشیانها یادم آید از غروب در دشتها در دامنها یاد پرواز کبوترها سوی آشیانها هر دو عاشق بودیم عاشق دیوانه ای دل دیوانه
برانه دل دیوانه کاش این رنج و عذاب مثل سراب کاش این رنج و عذاب مثل سراب یا در خواب بود یا تو ابر لحظه بر چهره مهتاب بود حیفی در خواب و نیست و این در خواب ای دل دیوانه ای دل دیوانه آتش افرو خود در آتش سوختی چون پره پروانه ای دل دیوانه ای دل دیوانه خب فقط در حدود 15 دقیقه دیگه وقت داریم انشالله. تشکر سروناز جان سروناز تشکر جان بله شاید مقبول آهنگ است یک آهنگ بسیار از دوست نازنین دیگه من بسیار آهنگ بسیار زیبا و مقبول بود اگر باشین نباشین رو براتون میخوان بسیار دیر شده نخواندیم که از نایجان آذر سعید خاطرتان است که آمده بود برای مصاحبه چی یک سرودی بسیار مقبول داشت برای من داده بود که خواندیم نور براتون حالا میخوانم که بسیار مقبول آهنگ است واقعا یا از نایجان آذر سعید اگه به خاطر نباشید مصاحبه که کامرایشان کرده بودم تصنیف برای من تیار کرده بود داده بود حالا براتون میخونم سلام احترامات بهش میرسونم مرد امیدوارم که صحتشان سالم بوده و سر حال باشن مثلشان میکنیم برنامه ما و همیشه آرزو داریم که باشن افتخار افغانستان ما هستن واقعا بسیار شاعری بسیار معزز و بسیار خوب هستن گوش کنین این آهنگ چقدر مقبول آهنگ است تو آمدی و گرفتی ز دید خواب مرا تو آمدی
ربود صبر و قرار روز سینه تاب مرا تو آمدی و گرفتی ز سینه تو آمدی و گرفتی ز دید خواب مرا جام غرور مست گشته و رفتی خودت ز جام غرور مست گشته و رفتی زدی به سنگ جفا بدی به سنگ جفا شیشه شراب مرا قبولی خبر و ربودی صبر و قرار روز سینه تاب مرا تو آمدی و شد آنچه کردی بر من شمار می نشد آنچه کردی بر من خدا مگر بستاند تو حساب مرا تو آمدی و گرفتی ز دید خواب مرا تو آمدی تو آمدی تو آمدی اسلوب بوده که ببخشید ولی آهنگ میشد مقبول آهنگ است دیگه خوب سوالتو که نکنید چی از کدام آهنگ خاصه که اجرا میشه خب کدام نه که ما آهنگ کمی شد خب آهنگی اوکی آهنگ که من تا بدلم هر قدر بخونیم من روزم فرمایش میکردم دوستان عزیز ما چطور کنیم مرا باشد امیدیان که یار برم باشی مرا باشد امیدیان که یار برم باشی
چراغ روشنی روز و شب از برم باشی. سوختی ریشه جان خندت را بدونم مکن از من جدایی مکن از من جدایی مکن از من جدایی مکن از من جدایی مکن تا بدونم قوت و تا بدونم سوختی ریشه جان خندت را بدونم مکن از من جدایی مکن از من جدایی مکن از من جدایی مکن از من جدایی. تکنیکی و یا هم انترنتی اگر مشکلات پیدا میشه که زوری هیچ کس به اون نمیرسه. به هر حال که چی گپ شد؟ خود دوستان عزیز بیچاره تو چی گپ شد؟ بانو بار برای که نشته که بیچاره تو بعضی آهنگایی که از چی جان
از دوست عزیز نازنین من آهنگ شما امروز مرا حال برای من یاد میاد که آهنگ چیز خوانده بود خواسته بود متاسفانه که من اون نوتش پیش خود نگرفته بودم نتونستم از مرجان صدیق نازنینم دوست رفیق برادر خانده نازنین من نشد حتما براتون هفته آینده رامش میکنم و وعده میکنم که براتون یه آهنگ میخونم اما آهنگ ای کاتب تقدیر خواسته بود ای کاتب تقدیر فقط به خاطر از این نتونستم که نوتش پیش منم دیگه فقط یک چیزش براتون یک کمکش براتون چیز میکنم که همون اینی آهنگ خاصه ولی نوتش پیش من نیست نمیتونم فقط به احترام خودت عمر جان عزیزم قیقکش میخونم ای کاتب تقدیر چی بوده تو گناه ای کاتب تقدیر چی بوده است تو گناه چی بوده است تو گناه غم کرده ای از روزی ازل ثبت کتاب ایره بس نمیخوانم دیگه برای هفته دیگه براتون میخوانم برای اینکه ایره صدیق جان عمر جان صدیق دوست عزیزم خواسته بود نشد فرصت بخش نرسید در نوت چه نداشتم بشود اما فکرم شه برش امید است که تا هفته آینده بخیر انشاءالله براتون بخوانم اوکی همزای جان بابت قربان شما فرزای جان سال ناز عزیز بانو بهار عزیز از نظر کدام شما فقط قربان شما مسعود جان افشا تشکر جان من مسعود جان عزیز تشکر قربان شما که میشه بودین هستین دوستان عزیز فرزای جان پروین جان سخی نامند نازنین ناز من چطور هستین سعادتم خوب قربان تشکر جان من زنده باشی دیر دیدم اول که آمدم ندیده بودم و این حال پس منتر دیدم تان پروین جان سخی خوب بچه خوشی دوستان محمودی اپن آهنگتان شنیده شکیلا جان راشدی تشکر قربان شما لطف مرحمت کردین یک جهان سپاس از لطف مرحمتتان تو کامنت های بسیار زیبا و مقبولتان تشکر جان شفیق جان عزیز تشکر قربان شما سلامت باشین از کل دوستان عزیز ما فروی عزیز تشکر از شما تشکر زنده باشین هر کسی که حشمت الله آروین عزیز سلام قربان شما سلام دوست نازنین بسیار دوست خوبی هستن میروانی کنید یک جهان تشکر شما بر همه دوستان عزیز ما که دیگه حالا من نتونستم مگه ندیدیمشان نامه‌شون رو نگرفتیم مونده و از آمد جان بوبلتون تشکر قربان شما از کل شما تشکر دنیای سپاس که شما لطف کردین در بودین با ما تا این وقت از در پروگرام چی شد تال خورد و باز پسان پشت روش باز تال خورد و خاطر دیگه خیر است خیر دیگه هفته آینده انشاءالله خوبتر و بهتر خود بود انشاءالله که مشکلات هم صحیح میشه جور شد دیگه باز مشکل پیدا نمیشه خب دوستان عزیز من دیگه وقت فکر میکنم که به پایان رسیده و من هم ناچار هستم ناگزیر هستم با شما دوستان عزیز من خدا من از سوگه جانی ولی زاده دوست نازنین من همکار نازنین خوب من تشکر میکنم ازشان که تشریف داشتن و مهمانان ما را عزت داریشان کردن دوستای من خداوند یار مددگارتان یک جهان تشکر باز تشکر شما اگر کدام کمی و کاستی شده باشه امیدوارم معذور بدانین برای اینکه در پروگرام‌های لایف یک کماری که اگر آدم متردد شده در لحاظ فکری یکان چیزا بازارن برای میخوره ببخشید اوکی خداوند یار مددگارتان خداحافظ و صحیح هم دوستان نازنین من خدا No matter what kind of car you drive, we have an insurance policy that's right for you. Need to insure your family minivan? We've got you covered. Need insurance for that new sports car you finally got? We've got you covered. Have an old beater that just won't quit? We've got you covered. Or maybe you hit the lottery and want to insure all your new cars. We've got you covered. Call Auto Insurance for Less to find out how much you can save right now.
All it takes is just one call. Answer a few questions, and before you know it, we've got you covered. Call 1-800-864-6657. That's 1-800-864-6657. Auto insurance. You want it, you need it, and we've got it. Call Auto Insurance for Less to find out how much you can save today. Better coverage at a better price is just a phone call away. Call 1-800-864-6657. That's 1-800-864-6657. 1-800-864-6657. Attention, this is a special update on Medicare coverage. It's a new year, and you may qualify for new Medicare benefits. You're now entitled to eliminate copays and get additional benefits like dental care, eyeglasses, prescription coverage, gym memberships, in-home aids, transportation to appointments, and home-delivered meals, all for free with your new plan. Call the Medicare Benefits line now for a free Medicare Benefits review. My new plan had no copays. With the virus out there, I stay at home. I call to get everything I'm entitled to. Call the Medicare Benefits line now to learn more about the new 2021 benefits. I called, and I couldn't believe I was missing out on so many benefits. Your new plan may have $0 premiums, $0 deductibles, and no copays for big out-of-pocket savings. But you don't get these benefits automatically. You must call the Medicare Benefits line now. Call 800-776-8110, 800-776-8110. اولین باری که دوستام سرشیر صدف رو دیدن سر میز صبحانه پرژن استایل ما پرسیدن این چیه؟ یه نوع پنیر یا کره؟ بهشون گفتم خیلی خوشمزه تره. حالا که اونا هم سرشیر صدف رو مزه و تجربه کردن، از سلیقه صبحانه و سرشیر ایرانی خیلی خوششون اومده. و وقتی که سرشیر صدف جفت میشه با مربای به و انجیر یا حلوا و عسل صدف، چی میشه؟ بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. I love getting my kids ready and driving them to school. But a careless driver can change your life in an instant. And insurance companies want to settle on the cheap. Auto Accident Help Desk connects victims with powerful lawyers. They fight for you. I called Auto Accident Help Desk and got help for my pain and suffering. Don't let an insurance company take advantage of you. Our attorneys fight and beat big insurance every day. If you've been injured in an automobile accident in the last 6 months, you owe it to yourself to make this free call with no obligation. When I called, they asked me a few questions and matched me with a powerful lawyer who knew how to fight for me. Call now. We're available 24/7 to help you get the money you deserve for your pain and suffering. They got me way more than the insurance company offered. Auto Accident Help Desk helps accident victims like you every day. Call 800-680-1196, 800-680-1196, 800-680-1196. بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. باید بیاموزیم که به دین، زبان، رنگ و عقاید یکدیگر احترام بگذاریم. این تنها راه رسیدن به اتحاد و یگانگی است.